من یه زنم. هیچ وقت فکر نکن اگه بخوام بی توجهیاتو تلافی بکنم بهت خیانت میکنم. نه، من این کارو نمیکنم. من مثل قبل غذا درست میکنم، اما مثل روزای اول منتظرت نمیمونم تا بیای و با هم غذا بخوریم. لباساتو اتو میکنم، ولی مثل قبل تو تنت براندازشون نمیکنم و نظرمو نمیگم. کنارت میشینم، ولی سر صحبتو باز نمی کنم. شاید باهات بیام بیرون، ولی مثل روزای اول ذوق نمی کنم که وای چقدر امروز خوش گذشت. بهت میگم قسطا رو پرداخت کن، ولی بهت با خوشحالی نمیگم فقط 2 تا مونده تا قسط ماشین تموم بشه. باهات تو تخت میخوابم، اما دیگه دست رو موهات نمیکشم و از رویاهام در گوشت نمیگم. من به جای خیانت همه این حس و حال و رنگ زندگی رو ازت میگیرم تا بفهمی خواب و کار و رابطه جنسی همه چیز نیست. زندگی بدون توجه به جزئیات و احساسات تاریکه، خیلی تاریکه. من یه زن